اما مسئله خمس، بینندگان محترم، خمس باید در راهی که در آن تقویت امام زمان علیه السلام در آن مصرف بشود، یعنی اون کاری که ارتباط داره با امام زمان علیه السلام و 12 امام علیه السلام، مثلا بلند بردن پرچم غدیر، پایین آوردن غاصبین حق امیر المؤمنین علیه السلام، اون کاری که امام زمان علیه السلام در آن راضیه و او هدف امام زمان علیه السلام و او خواست رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و امیر المؤمنین علیه السلام و امام عصر علیه السلام. در اونجا یا این بین خود شما و خدای شما امام زمان علیه السلام چیه؟ یک مسئولیت بزرگه. حق امام زمان علیه السلام این امانته که شما کجا میدید. اگر شما یک جای عالم خوبی دیدید، مثلا یک عالمیه که خیلی زحمت کشه، بچه ها را قرآن یاد میده، احکام یاد میده، فقیره، بنده خدا به او کمک بکنید، چون همچین کسی نوکر امام زمان علیه السلام کمک بکنید، خیلی کار خوبیه. یک جایی مثلا یک کتاب خوبی پیدا کردید که این کتاب را میخواید مثلا 100 نسخه از این کتاب بخرید به مردم، مثلا مانند کتاب، فرض بکنید کتاب قضایای امیرالمؤمنین علیه السلام، معجزات امیرالمؤمنین، کتاب خیلی خوبیه، هر کسی که بخواند عاشق امیرالمؤمنین علیه السلام میشه، عشقش بیشتر میشه. خب در این کار امام زمان علیه السلام راضیه. خب این 100 جلد از این کتاب میخرید مجانی به شیعه عمری پخش میکنید. فرض بکنید یک جای مجلس امام حسین علیه السلام، پول کم دارن، غذا ندارن، اینجا خمس میشه صرف کرد. یعنی در اون کاری که در آنجا بلند شدن پرچم اهل بیت علیهم السلام باشه. متوجه هستی؟ مراجع تقلید، اگر یک مرجع پیدا کردید او در این را مصرف میکنه، به اون بدید اشکالی نداره. اما فعلا این چنینه دوستان عزیز، شما وقتی به مرجع پول میدید، اون وکیل میگه خمسو بده، من برات رسید میارم، میدونید اون نصفش خودش میگیره، نصفش رو خودش میگیره. اون مراجع عموما این چنینه، نصف یا ثلث. خود اینا به من چقدر پیشکش کردن این مراجع که ما به تو ثلث میدیم، نصف میدیم. اینا همه این چنینه. اون وکیل حالا اون خرج ماشین میخره، هر کاری میکنه. مثلا شما $1000 میدی به وکیل، او وکیل از اونجا رسید 1000 تا میاره، او اصلا همونجا او 1000 تا رو نمیفرسته، یا نصف میفرسته یا ثلث میفرسته یا 2 ثلث میفرسته، یا از 1000 تا 333 را جیب خود میگذاره، 700 تا میفرسته، یا نصفشو میگیره نصفشو میفرسته. او از اونجا رسید $1000 میاد. اونجا هم که میره، اونم که میره و اونجا بله این پولای مراجع، بله بعضی از اینها شاید خیلی قلیلا نادرا در راه خدا مصرف میشه، اما اغلب اینها در مثلا عکس خود مرجع را چاپ میکنن میفرستن، عکس آقا را چاپ میکنن، وبسایت خوب براش درست میکنن، کتابای خود اینو چاپ میکنن، مجله قیمتی با کاغذ خیلی قیمتی چاپ میکنن، بفرستید در دنیا. یا صرف طلاب حوزه علمیه قم میشود. اونها هم اغلب اونها بله منحرفن، اغلب اونها دشمن دینن. سابق این چنین بود دوستان عزیز که اغلب طلاب دشمن دین نبودن. یعنی مثلا حوزه علمی قم اگر 300 طلبه بود، 250 تا این بیکاره بود، به درد نمیخورد. یا 50 تا اون بین اون درس میخواندند و تا عالم بشن، از بین اونها چند نفر عالم خوب در بیاد. فعلا این چنینه حوزه علمی قم که از 100 تا 70 تا اون اطلاعاتی، پدر سوخته، بسیجی، نوکر خامنه‌ای و اصلا منحرف دشمن دین خدا. یک 10-15 تا اونم آدمایی که بله بی‌طرفند و زیاد خاصیتی ندارن، به درد هیچ چی نمیخورن. یک 2-3 نفر در بین اون 100 تا شاید آدم خوب پیدا بشود. لذا شما پول وقتی به مراجع بفرستید، اون مقدار از اون پول که چند مرتبه این فیلتر میشه. فیلتر اول اینه که اون وکیل یک مقدار نصفشه یا ثلثش میگیره یا همگیشو میگیره. بعضی از این وکلا اصلا چون رسید میتونن بنویسن، پول همگی میگیره، زیر میزنه و از رسید اصلا قلابیه. خب اگر رسید حالا فرض بکنید اصلیه، اون رسید اصلی هم نصف یا ثلث را اون وکیل میگیره. بعد اون پول میره اونجا پیش مرجع، اون مرجع هم فیلتر بعدی خود بیت مرجع پسران دامادانه، اونجا حیف میل میشه. از اون اگر عکسای مرجع را چاپ بکن، رساله توضیح مسائلش چاپ بکن، تبلیغات مرجعیت اون را بیانداز. از اون فیلتر هم اگر چیز ماند، بعد میره اون حوزه علمیه آقای خامنه‌ای که یعنی شعبه دوم وزارت اطلاعات،
خرج وزارت اطلاعات می شود. در اون حوزه علمی قم ما نمیگیم همه اونا بدن، اما اغلب اونها به درد دین خدا نمیخورند. لذا بهتر اینو دوستان عزیز که شما اگر در حوزه میخواید خرج بکنید خودتان برید اونجا، طلاب فقیر زیادن، طلاب خوب، علمای سنتی اونجا بگردید پیدا بکنید، به اونها خودتان بدید. این نظر ما در صرف خمس اینه. خیلی از این مراجع هستند که اصلا پول به خامنه ای از باب رشوت میدن، از باب این که خامنه ای مثلا راضی بکنه، خامنه ای اینا را له نکنه. مثلا هر قدر خمس میاد 1% یعنی یک قسمت بزرگش اصلا از اول به خامنه ای میره. آقای سیستانی، خمس آقای سیستانی یک مقدار بزرگش به آقای خامنه ای میره، در حالی که خامنه ای احتیاجی نداره ها، اما خب زورکی میگیره از اینا. و اینها هم میدن که شهرستانی اینا میدن تا با مرجعیت اینها دستش باز باشه دیگه. اینها مشاکل وجود داره بینندگان عزیز. حالا خود شما فکر بکنید که قضیه از چه قراره. خمس اینه. لذا ما توصیه نمیکنم خمس را شما به وکلای مراجع بدید. بله خودتان بهتر اینه در اون خوب بگردید، فکر بکنید که راه خدا کجا هست. اون چیزی که امام زمان علیه السلام در اون راضیه. یک جای خانواده مثلا فقیر شیعه پیدا میکنید، مثلا یک زنی 7 تا یتیم داره، شوهر نیست، پیرزن اونجا افتاده، بیچاره خیاطی میکنه، خب خرج اون را بدید، خرج اونها را بدید. اینا رضای امام زمان علیه السلام. بده به آقای شهرستانی. شهرستانی یک فاسق درجه یک فاسق افسق فساق، یک ملعونی که هر فاسقی بیای از او بهتر، با اون میدین شما. او میلیاردها پول میده، بله به شاه خامنه ای میده، خب خامنه ای جلو این رو باز بگذاره که این اون فسقش ادامه بده. لذا خود شما فکر بکنید بینندگان محترم، چی کار میخواید بکنید.